قاضی به شیوه ولی فقیه و گماشتش. بار دیگر به اثبات می رسد که برای آخوندهای حاکم و شکنجگران اوین، نوجوانان زیر 18 سال و زنان و مردانی که هر روز حلق‌آویز می شوند، از جمله 29 نفری که در یک جنایت آشکار علیه بشریت به طور جمعی در روز 6 مرداد در اوین به دار آویخته شدند و رژیم فیلم آن را هم برای ارعاب در تلویزیونش در منتهای شقاوت نشان داد و 10 نفر از جمله مادر 2 دختر که روز 6 آذر در اوین به طور جمعی به دار آویخته شدند در حکم رفتن پای گربه زیر کامیون‌های نظام محسوب می‌شوند. لعنت و نفرین بر این رژیم پلید ضد بشر و مزدوران و مدافعان و پشتیبانانش باد. اینجاست که می‌گوییم بفرمایید با این رژیم مذاکره کنید. خواهش می‌کنیم مذاکره کنید. از این رژیم و با این رژیم هیچگاه آبی گرم نمی شود. آب با این رژیم فقط آلوده و نجس می شود. چند روز پیش جانشین رئیس ستاد کل نیروهای مسلح رژیم مرحله کنونی را مرحله بحران و تهدید اعلام نمود و گفت انتخاب اوباما فقط فرصت یک ساله افزایش آمادگی را به ما می دهد. بوش زیرساخت‌های حمله به ایران را تحویل اوباما داده است. عراق و افغانستان دستگرمی برای حمله به ایران بود. در همان روز رئیس مجلس ارتجاع گفت باید آمادگی لازم و متناسب با شرایط را برای مقابله با آنها داشته باشیم. کیهان ولی فقیه 3 روز پس از انتخاب اوباما نوشت نظر اوباما در مورد گفتگوها با ایران استراتژیک نیست، یک تاکتیک خصمانه است. او به گفتگوها به معنی رسیدن به یک راه حل نگاه نمی کند، بلکه این امر جهت راهی برای افزایش فشار بر ایران است. پاسدار احمدی نژاد هم که ابتدا به نامه‌نگاری با اوباما مبادرت کرد، انتخاب رئیس جمهور جدید آمریکا را تغییر دکوراسیون، بازی سیاسی و تغییر شعار توصیف می‌کند و تهدید می‌کند اگر به راه حق بر نگردید، اگر دست از جنایت بر ندارید، بدانید بسیجیان ایران زمین، بسیجیان جهان منسجم و متحد در برابر شما خواهند ایستاد و شما را از اریکه قدرت به خاک مذلت خواهند کشاند. شعار انترنشان ولایت برای مقابله با دوره ریاست جمهوری اوباما در آمریکا را خوب فهمیدیم. بسیجیان جهان متحد شوید. خب حالا ما درگیر و دار این آزمایش بزرگ هستیم بین مردم و مقاومت ایران و جوانان اشرف نشان و قیام اونها از یک طرف، با رژیم آخوندی از طرف دیگر، تا ببینیم که چه کسی دیگری رو به قول پاسدار احمدی نژاد از اریکه قدرت به خاک مذلت خواهند کشاند. بچه ها جواب شما چیست؟ چه کسی؟ به نظر می رسد که در این 7 سال و 5 ماه به خصوص در 1 سال و نیم
محاصره و بالاخص در 6 و 7 مرداد در فروغ ایران و قیام اشرف تا امروز به اثبات رسیده است که ایهات من نزله، یعنی که برای مجاهدان اشرف، یعنی که برای هماوردان حقیقی و واقعی این رژیم مذلتی در کار نیست، تماما و سراپا فخر است و غرور و افتخار، افتخار ایستادگی و اینکه اگر اشرف بایستد تمام جهان به ایستادگی برمیخیزد. پس مذلت و سقوط از اریکه قدرت حق مسلم رژیم آخوندی است. در ابتدای بحث گفتیم که رژیم در این 30 سال نان 4 جنگ را خورده است که تنور اولی رو در زمان خمینی ارتش آزادی بخش گل گرفت، از کارها و حرکات و حرفها و رویکردهای این رژیم باز هم بوی جنگ طلبی و صدور بحران برمیاد. اما به یک چیز حالا دیگه میشه یقین کرد، این که همچنان که گفتیم سقوط از اریکه قدرت حق مسلم این رژیم است. روزگار درو کردن دستاوردهای بادآورده از این جنگهای مختلف سپری شده، مضافاً بر قیام و شقه های متعدد رژیم در داخل خودش، خوشا مجاهدانی که سرفراز در مقام صدق و فدا ایستادند و باز هم بیشتر و فراتر خواهند ایستاد تا روزی که افتادن به خاک مذلت و سقوط از اریکه قدرت محقق بشود برای این رژیم، و قطعا چنین خواهد شد. اگر بپرسید دلیلش چیست، میگویم که اقوا دلیل آن، بالاترین و محکمترین و قویترین دلیلش همین ایستادگی شما، همین سرفرازی شما و ایستادگی جوانان و یاران اشرف نشان در داخل ایران و در سراسر جهان است. مبارک.